آرایش سیاسی احزاب در پارلمان اسپانیا چگونه خواهد بود؟ با توجه به شمار بالای افرادی که هنوز درباره رأی خود تصمیم نگرفتند، حد زدن درباره نحوه تقسیم 350 کرسی پارلمان دشوار است. اما درباره وقوع یک اتفاق میتوان از همین حالا با اطمینان صحبت کرد. هیچ حزبی قادر به کسب اکثریت مطلق نخواهد بود. حتی حزب محافظه‌کار مردم به رهبری ماریانو راخوی که از او به عنوان پیروز احتمالی انتخابات نام میبرند. ماریانو راخوی نخست وزیر کنونی اسپانیا در مناظره داغ تلویزیونی اعلام کرد که به هیچ وجه یک ائتلاف فراگیر با حزب مخالف را همانند آنچه در آلمان رخ داده نمیپذیرد. در این مناظره رهبر حزب مخالف دولت بارها او را به فساد اقتصادی و بیکفایتی متهم کرد. نظرسنجی ها نشان میدهد که به نظر میرسد پدرو سانچز رهبر بزرگترین حزب مخالف دولت نتوانست رأی دهندگان را قانع کند که او میتواند منجی اقتصاد بحران زده اسپانیا باشد. خشم مردم از دولت کنونی و اتهام‌های مطرح شده علیه حزب حاکم باعث نشده که حزب مخالف بتواند پیشتاز انتخابات شود. از دید بسیاری از مردم که از دو حزب اصلی ناامید شدند، شاید راه سوم روی آوردن به احزاب کوچکتر مثل حزب 32 دانوس باشد. در شرایطی که بسیاری از کارشناسان پیش بینی می‌کردند که این حزب که احتمالاً مقام سوم انتخابات را به خود اختصاص دهد، با ائتلاف با یکی از دو حزب پیشتاز تعیین کننده دولت بعدی خواهد بود، رهبر این حزب احتمال هر گونه ائتلافی با دو حزب اصلی را رد کرد. موج ظهور چپگرایان افراطی در اروپا به اسپانیا هم رسیده. به همین دلیل حزب چپگرای پودموس به رهبری پابلو ایگلسیاس که هیچ کرسی در پارلمان ندارد، توانسته است بیشترین رشد را در نظرسنجی‌ها از آن خود کند.